بلبل. شاد باش ای دل که آمد فصل زیبای بهاری، عاشقان از هر طرف سرگرم آواز قناری. سردی دی با هزاران ننگ زینجا شد فراری، اشک چشم بلبل از دیدار لاله گشت جاری. گرچه بلبل را فقط یک حس و حالی بیش نیست، دختر رز آمده در جشن گرم میگساری. بلبلی عاشق بگفتا می نمایم جان نثاری، گر ببینم چشم رخسار گل سیمین عذاری. صورتش را شستشو دارم به اشک نوبهاری، بنگر این مهمان گل صاحب جمالی بیش نیست. به چه حالی جام دست دختر رز را چشیدن، همچو طفل شیرخواری سیر وانگه آرمیدن. خسته گشتن اندک اندک تا لب چشمش رسیدن، جام عشقش را بخوردن مست و بدمستی ندیدن. گرچه تا عشقی نباشد این خیالی بیش نیست. بلبل آمد در گلستان کرد گل را خواستگاری، رخصتش را باغبان دادی و فوراً گفت آری. سار و سیره شد شهود و طوطی از فرط عیاری، چون شنیدی رأی مثبت خطبه را بنمود جاری. درک معنا کن رفیقا این مثالی بیش نیست. برگ گل رقاصه شد در جشن عقد گل و بلبل، یاسمن شد دایه و میزد حنا بر دست و کاکل. فاخته از شوق میزد بوسه بر دستان سنبل، قمری آن سو رخت الوان می نمودی بر تن گل. همدمی نیک ار نباشد عمر حالی بیش نیست. مرغکان از هر طرف سرگرم آواز قناری، کف زنان در جشنشان آمد نسیم نوبهاری. بر مشام جمله آورد آن زمان مشک تتاری، بوسه میزد بلبل آن دم بر رخ نسرین عذاری. بیخبر از این که گل را عمر سالی بیش نیست. بعد از آن در حجله بنشستند همچون جان و جانان، گل به دور انداخت چادر در غیاب میهمانان. مست وصل یار خود بلبل مثال نوجوانان، خویش را می دید آن دم همچو شاه پادشاهان. تا بگوید مرگ عشق اندر وصالی بیش نیست. بارور شد گل ز بلبل اشکمش گشتی هویدا، صد اثر از بارداری در رخ گل گشت پیدا. بلبل از شوق پدید غنچه شد مجنون و شیدا، هدهد از شوقش برفتی قابله آوردی آنجا. گرچه این کودک فقط یک برگ کالی بیش نیست. قابله یاس آمد و گل را به یاری سر رسیدی، بلبل از بهر دعا تا منزل کفتر دویدی. طفلکی مه پاره زادی کین چنین را کس ندیدی. لاله با ابروی دلبر ناف کودک را بریدی، در بر ابروی دلبر جان و بالی بیش نیست. و سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.